رادیو آبادان است. این صدا رادیو آبادان است. رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی شود، اما قول میدهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده یک روز صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فقرات در رأس امور مملکت داری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: ملت ایران، اینجا آبادان است. گلای لاله عباسی، شکوفای گیلاس، حال دلتون چطوره؟ امیدوارم که خوب و خوش باشید. آقا میکسر استودیو درست شد و دیگه الان قشنگ میشه فوش و مش و اینا هم داد. و امروز مهمان دارم، علیرضا، یکی از خود شما که یکی از مخاطبین برنامه هست. به واسطه یکی از دوستان مشترکمون ارتباط برقرار کردیم، قرار صحبت‌های جذاب و جالبی داشته باشم. من فقط سوژه صحبت رو ازش سوال کردم که حالا یه 7-8 دقیقه 10 دقیقه دیگه میرسم خدمتش، ببینیم چندیم با علیرضا. یکم واسهتون دلبری میکنم در مورد موضوع به قتل رسیدن کیانوش سنجری صحبت خواهم کرد، در مورد اینکه شبکه فارسی زبان سعودی و حسین رونقی چگونه نگاه ها رو از قتل این جوان ایرانی به سمت دیگری هدایت کردند، در مورد اون گزارش مضحک شبکه RT مال فرانسه بود، TRT ترکیه اندکی صحبت خواهم کرد و دلبری میکنم واسهتون. قربون صدقتونم میرم دیگه، چیکار کنم؟ تک تک بچه‌هایی که تو لایو هستن دمتون گرم. از این که هستید: آیت، بتی، مرداد دیگه، جونم نازیلا، ایمان، بعد افشین، بچه‌ها همه هستن. آقا کیفیت صدامون هم بهم بگید چگونه است. یک کادر هم به کادر برنامه اضافه کردم، تصویر مهمان وقتی که باهاش صحبت کنم یکم مشتی‌تر و بالاتر شده. قربون قد و بالات بشم. گل لاله عباسی، لایک نکردی چرا؟
قبل از اینکه بیام سراغ اخبار و کثافت و گند و حقیقی و اینجور چیزا، آقا خبری چیزی که داخل ایران نیست، همون خبرهای همیشه است. لغو شد، اعدام شد، توقیف شد، بازداشت شد، زندان شد، اعدام شد، ممنوع شد، لغو شد، کمیاب شد، گران شد، سانسور شد، رفع فیلتر شد، نه رفع فیلتر نشد، فیلتر شد، سانسور شد. همینجور خبرهای مضحک و اینجور چیز هاست. بعد جونم واسهتون بگه که یه سری خبرهای حالا این لالوها، یه سری چیزها هم هست که بهش میپردازیم. ما مثلا مسئول پوزیده بازش کرده، گفته اصلا نمیپذیرم که ایران از مابقی کشورها عقب‌تر باشه. نه آقای پوزیده، اتفاقا ایران تا زمانی که جمهوری اسلامی در رأس امور مملکت داری هست، در حوزه تروریستی، تروریست پروری، جنایت، کشتار مردم، نادیده گرفتن حق و حقوق مردم، همه چیزا جلویی اصلا یکی در جهان. نگران نباش، این چیزهایی که برای شما ملاک است، در تمام این چیزها شما یک هستید. این نکته هم بهتون بگم، از فردای چند روزی کمرنگ هستم، نه اینکه نخواهم بود، یه مقداری کمرنگ هستم. واسه تولدم دارم میرم گچساران خودم، یعنی پیش اون فامیلیم، خانوادم. 3 آذر تولدم. برای کسایی که خبر ندارن 42 ساله خواهم شد. بعد الانم تبریک نگید، قبول نمی‌کنم همون 3 آذر تبریکتون رو بگید. آره بابا. بعد کاشی نبینم که نه آقا، یه رفیقی داریم ما به اسم کاشی، خیلی هم دوستش داریم، خیلی عزیز و خیلی محترمه. رفته بود واسه یکی از دوستامون چند وقت پیش کادوی تولد ماساژ گرفته بود. بعد داخل آنلاین که داشته بود اینجوری ثبت نام می‌کرده بود، نمیدونم چطوری شده بود که به جای 60 دقیقه 6 دقیقه ماساژ گرفته بود. حاجی 6 دقیقه واسه من ماساژ نگیری یا؟ بعد خاک تو سر اون سایت چجوری 6 دقیقه رو قبول کرده بود. کاشی جان 6 دقیقه ماساژ قبول نیست، اصلا واسه من ماساژ نگیر، من نمیخوام. آقا کادو 6 دقیقه ماساژ؟ قوه قضاییه جمهوری اسلامی اعلام کرده که آهو دریایی، همان دختر دانشگاه اون تحقیقات، گفته که به خانواده‌اش تحویلش دادیم و واسش پرونده تشکیل ندادیم. حالا راست و دروغش که گردن خودشون، این که اصلا هماهنگی بوده چی بوده چی نبوده رو که ما اطلاع نداریم، شهروند عادی هستیم. حالا اون قضیه خب کاری ندارم، بهش هم نمیپردازم. ولی اون کسایی که داخل اروپا اومدن اون رفتار کریه و مضحک رو کردن، اومدن گفتن آقا در حمایت از این ما هم لخت میشویم و فلان اینا، الان اونا چی؟ اونا هم رفتن پیش خانواده‌شون و اونا هنوز لخت در خیابان‌های اروپا و امریکا هستند. این صدا رادیو آبادان است. کیوه خوشگل و نازنین منم اینجاست، پشت صحنه است. چند وقتی بود که کیو رو پشت صحنه نداشتیم. کیو جون با تانک اومده، با تانکش اومده کیو. والا توی شرجی توی گرما، نه آبی نه خاکی، 6 دقیقه ماساژ. ولک 6 دقیقه برای چی کار میکنی؟ چطور 6 دقیقه؟ آیت نوشته که کوکا جدیدن مشکوک میزنی، ای جیم میزنی، نکنه آدرس خونه خواهر امید گیر آوردی شیطون. نه والا با قرآن قسم عزیز من خونه خواهر آقا امید برو نیستم آقای آیت. الیاس حضرتی بازش کرده، گفته که
الان در حال حاضر رئیس اطلاع رسانی دولت، یکی از پوفیوزهای اصلاح طلب الیاس حضرتی بازش کرده، گفته پزشکیان دیوار بی‌عدالتی را نسبت به زنان از بین برد. راست میگه، دیوار بی‌عدالتی رو برداشته، دیوار جنایت، کشتار، زندان، حکم‌های کریه و کثیف، نادیده گرفتن حقوق زنان، اینجور چیزها رو بیشتر کرده. بعد یکی دیگه شون هم برگشته بود بازش کرده بود، گفته بود که معاون زنان در امور، یعنی در دولت و اینا، اسمش چیه؟ زهرا بهروز آذر. ولی چرا فامیل دو تا اسم بهروز آذر، زهرا بهروز آذر، چرا فامیلاتون اینطوری؟ ما نمیتونم بفهمم. آقا هیچ کارش ندارم، ولی وجدانم بعد برنامه برید گوگل بکنید نگاه کنید، مثلا قیافش انگار یه اتوبوس ایران پیما رد شده، ای نصف صورتش گرفته نرفته، یکم کشیده بهش. بازش کرده گفته که بیش از 45 زن در مسئولیت‌های ارشد کشور پزشکیان همون پوزیده اینای آورده، 45 نفر آورده، 4500 نفر زندان کرده و تبعید و فلان و بیسار و اینا. 45 نفر عزیز من، خانم محترم، در یک کشوری که بیش از 90 میلیون نفر جمعیت داره هیچ است. قبل از اینکه برم سراغ گفتگو با مهمان نازنین برنامه علیرضا، خیلی هم جدی نشسته و آرن لبخندی زد. حالا بعد میبینید یه دو تا تابلوی خیلی خوشگل هم پشت سرش هست. حالا بعد ازش میپرسم که یکی از تابلوها چیه، چی نوشته و اینها. آقا جونم واسهتون بگه در مورد بحث کیانوش سنجری، یعنی به قتل رسیدن کیانوش سنجری، دو جریان در نادیده گرفتن و در کمرنگ شدن سهیم بودن. تلویزیون ایران اینترنشنال حرفش اینه که آقا ما قدرت داریم، نمیدونم فلان داریم، رو خط رو ماهواره هستیم و مردم ما رو میبینن و فلان. حالا هرچی ما بگیم آقا بایکوت کنید، آقای ایران دوست، آقای وطن پرست، ای عزیز دل، نرو، این رسانه ما نیست، رسانه ملت نیست، نکن این کارو. حالا یه درف گوش نمیکنن دیگه، حالا کاری ندارم. بعد امروز هم که یه گزارشی کار کردن که بر مزار کیانوش سنجری عده رفته بودن گل گذاشته بودن و اینا، دیگه خط دیگه تموم، یعنی دیگه تموم شد اینها. بعد حسین رونقی هم که معرف حضور هست، با لب دوختن و نمیدونم من میرم تا ننشستم منو نگیرید، وقتی نشستم منو بگیرید تو نمیدونم فلان کردم. و حالا کاری به حاشیه هایی که دیروز یعنی 19 نوامبر اتفاق افتاد، حالا راست و دروغش من اطلاع ندارم، خبر ندارم، که در ایکسش نوشت که نمیدونم ماموران نیروی مهم تعرض کردن فلان. کاری به اون مسائل ندارم، وارد اون قضیه نمیشم. اما سهم خیلی زیادی در جعل روایت، سهم خیلی زیادی در اینکه به قتل رسیدن این جوان ایرانی به سمت و سوی دیگری بره، اون روایتی که جمهوری اسلامی میخواد غالب بشه. و از همه مهمتر این که نگاه ها، رسانه ها از به قتل، آقا تردید، اصلا ما میگیم که حرف شما تردید هست، یه عده‌ای دارن میگن قتله، یعنی اینکه آقا یه عده‌ای هم نمیپذیرند که خودکشی یا مرگ خودخواسته بوده. روز اولم که من گفتم مرگ خودخواسته، اطلاعات اندک بود. با گذشت زمان اطلاعات بیشتری به دستم رسید، با افراد بیشتری صحبت کردم، به نتیجه رسیدم که آقا به باور من قتل هست، مرگ خودخواسته نمیتونه باشه. با این شامورتی بازیایی که در سالهای گذشته هم حسین رونقی داشته، سبب شد که اصلا کیانوش سنجری فراموش میشه. الان دیگه در هیچ رسانه‌ای هیچ کس بهش نمیپردازه، هیچ اهمیتی نداره، هیچ کس نمیاد بررسی بکنه، پیگیر. آقا اون بخشی که دارن میگن قتل هست، وظیفه رسانه است که بیاد پیگیری بکنه، ببینه این بخش دارن درست میگن یا نه. نه اینکه روایتی که جمهوری اسلامی میخواد رو نقل بکنید شما، بعد یه شامورتی بازم بیاد به لبمو دوختم و فلان کردم و فلان رو دوختم و اینجامو دوختم و اینها، و رسانه برن سمت او، یه دم برن پشت سرش و نمیدونم فرقه جنون و منون و فلان و بیسار و اینها هم وایسن اونجا. و آقا یه هموطنمون مرده، اصلا کاری به گرایشات سیاسی کیانوش سنجری هم ندارم، هموطنمون به قتل رسیده. این شامورتی بازیات حسین رونقی و دست بردار. نمیدونم تو چرا همیشه مثل جمهوری اسلامی هستی، همیشه در وضعیت حساس کنونی هستی یا همیشه در وضعیت وحشتناک و اعتصاب و نمیدونم جونت همیشه در خطره. بابا 90 میلیون نفر الان 45 سال جونشون در خطره. از این شامورتی بازیات دست بردار. هیچ ترس و واهمه‌ای هم ندارم حمله بکنن، نمیدونم
فحاشی بکنن، تهمت بزنن، توهین بکنن. یه تنه وای میسم میگم آقا دارید چرند میرید و در راستای روایت جمهوری اسلامی دارید قدم میزنید. خوشتون بیاد یا نیاد حرفمو میزنم، نه کسی نونمو میده، نه از کسی ترس و واهمه ای دارم. محکم تر از این هم جلوتون میایستم. حالا لابلای برنامه به اون گزارش مضحک تلویزیون ترکیه هم خواهم پرداخت. کم کم بیام برای صحبت با مهمان برنامه. ملت سلحشور همیشه در صحنه، امت فقط مسلمان، عاد ملت، جماعت، هموطن، لوتی، با مرام، خوشگل، زیبا، زشت، قشنگ، خانم ها و آقایان. مهمان این قسمت از برنامه علیرضا نام دارد که حالا بهتون نحوه آشنایی رو گفتم. علیرضا در مورد سهم و نقش ایرانیان خارج از ایران قرار صحبت بکنه. علیرضا اول سلام و اول پرسی، چیزی اگه با ملت داری بگو تا بعد بیام سراغ سوالاتی که ازت دارم و اینکه چرا اصلا این موضوع رو انتخاب کردی که در مورد این موضوع صحبت کنیم. بفرما آقا، میشنوم صدا تو. درود بر شما محمد جان. درود بر خاندان مطهرت. سپاس و اینا رو ول کن مشتی. سپاس و ول کن. سپاس از فعالیتاتون. نمیخوام، من وظیفمه. سپاس از شما که میاد تو برنامه، نمیدونم مشتی هستی تو اینجور چیزها. بگو آقا کم در مورد خودت صحبت کن. کی هستی، چیکاره‌ای، چند سالته، کجا زندگی می‌کنی؟ بله من علیرضا سلیمی هستم. 53 سالمه، 54 سالمه. وای کلا چقدر خوب موندی. چیکار کردی اینقدر خوب موندی؟ چیکار کردی اینقدر خوب موندی؟ چقدر خوب موندی وای کلا. سیه نمیدونم. آره خب علیرضا چیکار میکنی؟ من الان 38 سال آمریکا زندگی میکنم. 16 سالگی اومدم آمریکا. عرض کنم خدمتتون که دبیرستان اینجا تموم شد، دانشگاهم تموم کردم، بعد برمیگشتم ایران به خاطر اینکه ویزای دانشجوییم تموم شده بود. 4-5 سال ایران بودم و دوباره برگشتم وقتی که گرین کارتم درست شد. از اون زمان دیگه موندم آمریکا و فکرم سالی بود که خاتمی اومد روی کار. خب این وسط هم گاه‌گداری رفتم ایران ولی خیلی نمیرفتم و بیام. اوکی. خب علیرضا بیام سراغ موضوعی که میخوای در موردش صحبت بکنی. اول من این نکته رو اشاره بکنم که من علیرضا رو نمیشناسم، هیچ موضوع، یعنی در مورد فقط تایتل صحبتش رو ازش پرسیدم. قرار بود دیروز هم برنامه رو داشته باشیم که این اتفاق نیفتاد و موکول شد به امروز برنامه‌مون. آقا اگر فردا نمیدونم ارزشی در اومد، نمیدونم وابسته به جمهوری اسلامی در اومد، آدم جمهوری اسلامی در اومد، نمیدونم، من چک سفید امضا ندارم. من منت تک تک شماها رو میکشم که داخل برنامه‌ام حضور پیدا کنید. خیلی خوشحال و خرسند هستم از اینکه برنامه‌ای میسازم که مورد توجه شما ملت ایران قرار میگیره. خوشحالم از اینکه اطمینانی بهم دارید و از همه مهمتر خوشحالم از اینکه میایید در برنامه‌ها صحبت میکنید. بارها گفتم که اولویت برای من شما هستید، نه اون نمیدونم 10 تا 15 تا 20 تا گزارشگری که الان سالیان سال داخل رسانه‌های مختلف همینجوری دارن تاپ میخورن و اینجور چیزا. لذت میبرم از اینکه ملت وقتی که میان داخل برنامه‌ام لذت میبرم و هیچ کس برای من آدم حسابی‌تر، مشتی‌تر، نمیدونم مفیدتر و خیلی چیزایی تر دیگه‌ای به جز خودتون نیست. در نتیجه اگر فردا علیرضا ولی با این حال اگر آقا باگی هم در اومد و اینا دیگه من نمیرم به سرمو بکنم تو لباس زیر ملت ببینم چیکار میکنن چیکار نمیکنن. علیرضا آدم جمهوری اسلامی نیستی که؟ بگو آقا راستشو بگو. آره مطمئن باشم دیگه. مطمئن باشین. من چجوری مطمئن باشم؟ چجوری من میتونم مطمئن باشم؟ مطمئن کنم. دارم اذیتت میکنم. بگو. نه اتفاقا خیلی سوال خوبی رو مطرح کردین. من یک کوچیک فقط بگم که مثل تمام ایرانی‌ها که زیر یوغ این جمهوری اسلامی همیشه درد کشیدن و رنج کشیدن، زمانی که ایران بودم، بچه بودم، زمانی که میرفتم میدیدم خانواده رو، زمانی که اینجا بودم خبر اون رو میشنیدم، همیشه من از این جمهوری اسلامی بدم میاد. از اون روز اول بچگیم که اینا اومدن روی کار همیشه بدم میومد ازشون. هیچ وقت یادم نمیره. ما خونمون نزدیک مسجد قبا و دیگه خودتون آشنا هستید با اون منطقه احتمالاً
چیز حسینی ارشاد بود. علیرضا ول کن نگاه کن وایس لازم. آقا من سوالم پس میگیرم. ول کن آقا جان. من سوالم الان کل تایم برنامه رو میگیری که آدرس بدی اینا. خب علیرضا نکن اول تعریف تو از ملی گرایی به من بگو و چرا تصور میکنی که ملی گرایی الان باید محوریت باشه و مردم چرا سمت ملی گرایی هستن و چرا شاهزاده رضا پهلوی؟ اول این دو تا سوال رو بگو تا بعد بیام سراغ موضوعی که خودت میخوای در موردش صحبت کنی. ببینید محمد جان، من فکر میکنم مطلبی که هستش اینه که ما توی این 40 و خورده سال که کسایی که از جمهوری اسلامی هیچ وقت خوششون نمیومد، نمیخواستن با این حکومت، با این سیستمی که بود، واقعا من فکر میکنم، حالا من که بچه بودم 10 سالم بود فتنه 57 اتفاق افتاد، ولی فکر میکنم مردم تکلیف خودشون با خودشون روشن نکرده بودن، هنوز نمیدونستن چیکار دارن میکنن. یه سمت دیدیم دیگه، این اصلاح طلبها اومدن قضیه خاتمی آوردن که نه درست میشه. تمام این بازیایی که جمهوری اسلامی همیشه کرده، همه این روایتایی که ساخته، کمی الان هم خود شما بهش اشاره کردی خیلی خوب، اینا باعث شده بود که مثل خندق‌های مختلف، مانع‌های مختلف جلوی این بود که مردم برسن به اون جایی که باید برسن و رسیدن. عملاً ما داریم میبینیم که رسیدن. تمام اقشار مردم، تمام سطوح شما نگاه بکنید، از خانواده‌های متوسط اقتصادی، بالا، پایین، نمیدونم اقوام، اگه بخوان اسمشو ببریم، یه سری کردها هستن میان مثل تجزیه طلبها هستن و هم قومیشون میاد علیهشون صحبت میکنه، به خاطر اینکه رسیدیم به اون مطلب که واقعا چیزی که داشتیم در دوران پهلوی چیز درستی بود، هیچ ایرادی بهش نبود، هیچی، تمام این قصه ها و اینا حرف بود و باید برگردیم به اونجا. من فکر کنم این چیزی بوده که همه مردم بهش رسیدن، کسی کار خاصی نکرده واسش، ولی همه رسیدن به این واقعیت تاریخی. علیرضا یعنی بر این باور هستی که هیچ باگی وجود نداشته؟ خود شاهزاده میاد میگه که آقا یه سری مشکلات به هر حال بوده دیگه، اینکه بگیم هیچی نبوده که نه، یه سری چیزها بوده ولی جهان به سمت تفکرات چپ رفت. متاسفانه جهان به سمتی رفت که تفکرات چپ تفکرات غالب بود و پاشنه آشیل جامعه به باور من که شاعران نویسندگان بودن، خب تفکرات چپ داشتند، از اونور اسلامی گرایان خیلی اومدن عوام فریبی کردن و ملت از یعنی ناخودآگاه و خودآگاه جامعه رو فریب دادن، به سمتی آوردن که نباید و این بدبختی رو دوچار ما کردن. من هم با تو هم نظر هستم که باید برگردیم. چرا؟ چون که هویت ما در سیستم پادشاهی است، چرا؟ چون که بقای ایران در تداوم نظام و تفکر پادشاهی است و هویت ملی ماست. این موضوع بگو ادامه بده من. بله، من یه مقدار فراتر میرم خدمت شما. من تو توییتر هستم، من جای دیگه نیستم تو سوشال میدیا. اولین پستی که گذاشتم، یعنی پین کردم، مشخصا میگه که هر حکومت پادشاهی لیاقت پادشاهی بر ایران رو نداره. نمونهش هم قبل از خاندان پهلویه. بنابراین من فکر میکنم این یک ذره فراتر از فقط پادشاهی و ملیگرایی این قضیه به پهلویسم برمیگرده. من فکر میکنم خاندان ایرانساز پهلوی یه چیز یونیک بود، یه اتفاق خاصی بود که توی تاریخ ما افتاد و ما باید برگردیم تا اونجا که میتونیم به اون سمت. مشخص که نمیتونیم شاه عزیز رو زندش بکنیم، نمیتونیم زمان رو برگردیم به عقب، ولی میتونیم حداقل به اون سمت حرکت بکنیم و به اون مسیر، در اون مسیر وارد بشیم. این تعریف من از اون ملیگرایی هستش. زنده باش، زنده باد. از اینکه تعریف منم همانند تو بر این باور هستم. چرا؟ چون که بر این باور هستم که تنها زمانه‌ای که مردم ایران حسرت گذشته رو نخوردند و خوشحال بودن از اینکه در اکنون هستن، همون پروسه‌ای بود که خاندان پهلوی در رأس بودن. حالا اومدن عوام فریبی کردن، مردم فریبی کردن، مردم فریب خوردن، به خواب غفلت رفتن. یه اتفاق ناگوار و این انقلاب کثافت افتاد. آقا بیایم سراغ موضوع که می‌خوای صحبت بکنی. الان ایرانیان بیرون از ایران چه کمکی می‌توانند به انقلاب ملی مردم ایران بکنن؟ قبل از که علیرضا پاسخ بده ازتون خواهش می‌کنم این هشتگ بچهای اکباتان رو در سوشال مدیا خودتون، در هر سوشال مدیا که فعالیت میکنید، کاور بکنید، بیاریدش بالا. بچهای اکباتان نذارید صداشون گم بشه، نذارید که جمهوری اسلامی اون احکام کثیفی رو که صادر کرده اجرایی بکنه. تک تک شماها هستید، تک تک ما هستیم که میتونیم صدای این بچه‌ها باشیم. این بچه‌ها به صدا نیاز دارن و من و تو امروز صدای اونها هستیم. علیرضا بگو، میشنوم. راستی یادم افتاد که 55 سالم، اشتباهی گفتم 53 الان. خواستم اینم بگم، داشتم میشمردم. از اون موقع بگاری که الان میشمردی. بگو آقا بگو. ببخشید. عرض کنم خدمتتون که محمد جان، من اینجوری خیلی سریع براتون عرض کنم. حدود 10-15 سال پیش بود که مقاله های جین شارپ رو باهاش آشنا شدم، شروع کردم به خوندن.
جین شارپ تو هم بوستون شهر ما زندگی میکرد، منم همینجا هستم. رفتم دیدنش، واقعا رفتم فیزیکلی دیدمش و کتاباشو گرفتم شروع کردم خوندم. نمیدونم آشنایی داریم باهاش یا نه، بعداً میتونید نگاه بکنین. مشخصا گفته، یعنی کافی آدم بسیار پرکتیکالی هستش. مشخصا گفته آقا مردمی که در زیر یوغ یه حکومت استبدادی زندگی میکنن معمولا فکر میکنن که اگه اون سیستم رو نقدش بکنن، اگه در موردش حرف بزنن، این سیستم میره، خجالت میکشه میره. ولی در صورتی که اینطور نیست و باید پیدا کرد ستون هایی که این حکومت روش نشسته و اون ستون ها رو زد. حالا من نمیخوام وارد دیتیل این قضیه بشم که بگم حالا این قضیه چیه، ولی ایرانیایی که در خارج از ایران هستن، به خصوص هم میهنانی که در آمریکا هستن، و من مشخصا دارم با اون دسته صحبت میکنم که میگن پادشاهی خواه هستن، میگن ملیگرا هستن، میگن که خاندان ایرانساز پهلوی رو ارزش براشون قائل هستن، ولی نشستن و نگاه میکنن یا در حد سرگرمی در توییتر یا سوشال میدیا یه پست میذارن، پشت یه اکانت مخفی نشستن. حالا من قبلا به اکانت مخفی یکم گیر میدادم، الان گیر نمیدم. من تصمیم گرفتم بیام بیرون به خاطر اینکه میخواستم بیشتر از فحش کار بکنم. محمد جان، وقتی اون خشم درونم که این همه سال با هم بودش، می اومدم تو توییتر، اکانت فیکی داشتم قبل از این 22 بعد قبل از یعنی زمانی که مهسا کشته شد، من دیگه اکانتم آورد اصلا اون انداختم، با این اومدم بیرون. می اومدم فحش میدادم به چپ و راست و ملا و چپی مجاهد و همه این حرفا، ولی مثل حالت یه قرص سردرد بود که میخوری، حالا نگو که سرطان مغز طرف گرفته. این فایده ای نداشتش، باید کار میشد. و من اون لحظه یه مسائل دیگه اتفاق افتاد که من خواستم بیام بیرون. یه درگیری به وجود اومد با یه کسی که آقا اگه درگیری خانوادگی بود، حالا نمیخواد بگیره. چقدر خوشگل صحبت، چقدر خوشگل صحبت. من شوخی کردم، طنز گفتم. اسلامی کار می‌کرد. نه طنز گرفتم. اونو طنز گفتم. اولام هیچکی اصلا نبود تو خیابون. یارو اومد گفت سود میکنم پلیس کشی و گفت میخواد منو بکشه. از این یه حرفای اینجوری اصلا قضیه رو داشت میبرد یه جای دیگه. در هر صورت وارد اون زیاد نمیشم. من وقتی که با چهره خودم اومدم بیرون، حالا در مورد اونم میگم بعدها بهتون. من وقتی با چهره خودم اومدم بیرون و شروع کردم فعالیت کردم، خودم متوجه شدم که فعالیتام بسیار هدفمندتر شد. یعنی همون چیزی که عرض کردم، ستون‌هایی که جمهوری اسلامی در آمریکا نشسته روش، مثل همین کارهایی که تریتا پارسی و نایک و افرادی مثل الان اسمشون دیگه یادم رفتش، دارن میکنن، رایزنی میکنن برای جمهوری اسلامی به طور مستقیم یا غیر مستقیم، مثل علی باعث که وارد تو آمریکا هستش، یا خیلی های دیگه، آریان طباطبایی، نمیدونم این آدما که همه آشنا هستن باشون. ما هم باید حضور داشته باشیم اینجا و سعی بکنیم ارتباط برقرار بکنیم با سیاستمدارا و مردم آمریکا و بهشون نشون بدیم که مردم ایران با جمهوری اسلامی نیستن و جمهوری اسلامی فاقد هر گونه ببخشید انگلیسی فارسی من قاطی میشه یکم، اومدم انگلیسی بپرونم، خواستم جلوشو بگیرم، لغت رو اشتباه گفتم. فاقد هیچ صلاحیتی هستش برای حکومت در ایران و مردم ایران دنبال چیز بیشتری هستن. از این جهت فعالیت هم خیلی شکلش بهتر شد و فکر میکنم مردمی که همون دوستانی که عرض کردم که میگن فعالیت میکنن، میگن میخوان کار بکنن، ولی در حد یعنی پشت اکانت مخفی یا نمیان بیرون یا حضور پیدا نمیکنن تو تظاهرات یا تماس نمیگیرن با سیاستمدارای محلیشون، اینا به نظر من واقعا تأسف داره، به خاطر اینکه یک حالت، حالا ما میگیم قشر خاکستری، من فکر میکنم این حالت اثر تماشاگره که مردم میشینن که یک کسی دیگه کارو انجام بده. این اتفاق نخواهد افتاد و باید ماهایی که در خارج از ایران هستیم از این قابلیتمون استفاده بکنیم و سعی بکنیم با جمهوری اسلامی مبارزه بکنیم. خطری هم متوجه ما میتونه نباشه، یعنی اگه کسی نمیخواد مثل من بیاد بیرون و مثلا چند وقت پیش حسین موسویان رفته بود دانشگاه دارتموت، ما رفتیم اونجا چالنجش کردیم، توییت زد در موردمون، نمیدونم برای این رای بی رای، ببخشید برای این سیرک انتخابات تو حتی حوزه بوستون ما بستیم، ما موفق شدیم حوزه‌شون رو ببندیم روز دور اول و به دور دوم مجبور شدن سیارش بکنن و فرار بکنن از دست ما. این کارا بسیار مهمه و اگه کسی نمیخواد شبیه ما فعالیت بکنه، میتونه فقط بیاد دوربین دستش بگیره فیلم بگیره از ما، از دوستاش، میتونه ارتباط برقرار بکنه با دیگه ایرانیایی که تو محلی که هستن، چون آمریکا کشور خیلی بزرگ و پهناوریه. خب علیرضا یه نفسی بکش، منم یکم صحبت کنم خستم نشه. یک نفسی بکش. اول اینو من بگو، داخل زمانی که آیدی افکت داشتی از اینا بودی که میادی فوش میدادی؟ آره بله من میومدم فوش میدادم و بعد چرا به من فوش میدادی یا نه؟ نه بابا نه جدی سوال میکنم.
اگه فوش میدادی بگو کاری ندارم و بگو میخوام با هم دیگه دوست بشیم بگو. باور کنید فقط بیشترم ارزشی‌ها بودش و این چیزا. اگه فوش میدادی بگو کاری ندارم باهات. وجدانم. اوکی. داشتم اذیتش می‌کردم. آقا نگاه کنید. حالا جدا از این نکته‌ای که علیرضا سلیمی بهش اشاره کرد، منم چند تا نکته رو خودم اضافه می‌کنم. من بارها گفتم که به باور من بچه‌هایی که بیرون از ایران هستند و بیرون از ایران دارن زندگی می‌کنن، حالا اگر که شهروند خاکستری نیستن، شهروند پرسشگر، شهروند نگران، شهروند سیاسی هستن یا حالا به هر حال در هر چارچوب خودشون رو تعریف می‌کنند، خیلی کارها از دستون برمیاد. حتما قرار نیست که نمیدونم کارهایی فکر کنید کار بزرگی رو بعد رقم بزنید. یکی از باگ‌های فرهنگی که ما ایرانیان داریم اینه که فکر می‌کنیم همه چیز باید فلسفی باشه، همه چیز باید سازماندهی باشه، همه چیز باید نمیدونم بزرگ باشه. نه آقا، یک سری کارهای کوچیک هستن که میتونن نقش آفرینی بکنن، میتونن زمینه ساز اون کارهای بزرگ باشن. به عنوان مثال، آقا داخل همون کشوری که داری زندگی می‌کنی با رسانه‌های محلی وقتی که می‌بینی چرند می‌نویسند، وقتی می‌بینید که دارن اشتباه روایت می‌کنن، وقتی که دارید می‌بینید که روایت فرقه جنون یا نمیدونم روایت جمهوری اسلامی که در رسانه‌های بیرون از ایران هم کم نیستن آدم‌هاشون دارن اونها رو نقل می‌کنن، با اون رسانه‌ها ارتباط برقرار کنید، ایمیل بزنید. بیرون از ایران رسانه‌ها موظف به پاسخگویی به مخاطبین خودشون هستن. ایران نیست که اصلا اهمیت نده، میدونه اگر که چرا، چون که هزینه اون رسانه رو شهروندان دارن میدند. میدونه اگر پاسخگوی شهروند خودش نباشد اون شهروند حمایتش نمیکنه، حمایت مالیش نمیکنه و اتفاقات دیگر میفته. در نتیجه میتونیم مثلا به عنوان مثال سر همین گزارشی که TRT ترکیه چند روز پیش منتشر کرده که واکنش‌های خیلی زیادی هم در سوشال مدیا داشت، آقا این رسانه سیستم امنیتی ترکیه ساپورتش میکنه، یعنی متعلق به سیستم امنیتی ترکیه است تا جایی که من متوجه شدم. و چرا داره حمله میکنه؟ به این خاطر که آقا بقای جمهوری اسلامی به نفع ترکیه است. ترکیه معامله اقتصادیش رو با اسرائیل داره، از اون ور اومده نمیدونم اتهام زده به شاهزاده رضا پهلوی ولیعهد ایران که نمیدونم این حامی نمیدونم قتل عام کودکان غزه. کی همچین حرفی زده؟ کی همچین چیزی رو گفته؟ این روایت جمهوری اسلامی و فرقه جنونه. وقتی که شماها فقط یک کاربر عادی نباشید، خودتون رو مسئول بدونید در مقابله با یک رسانه، اینجور چرندیات دیگه گفته نمیشه. آقا ترکیه نمیدونم میخواد داخل منطقه اون فیگور من کشور خوبی هستم و کشور دموکراتی هستم رو بگیره، تمام چیزا رو انداخته. جمهوری اسلامی واسش داره میره جلو، نمیدونم کارهای تروریستی میکنه، هم تفکرات کثیف جمهوری اسلامی هم تفکرات رو در ترکیه هم داره. ولی وقتی میبینه که جمهوری اسلامی هستش و تمام کارهای کثیف هم داره انجام میده، نمیدونم بهاش هم ملت ایران داره میدن، خب معلومه خانه بقای جمهوری اسلامی است. از طرف دیگه وقتی که میبینه که آقا اون اگر ایران به سیستم پادشاهی برگرده، اون هویت مذهبی که پاشنه آشیل کشور ترکیه هست به خطر میفته، خب میخواد اون حکومت اسلامی باقی بمونه دیگه. من و توی ایرانی هستیم که باید به منافع ملی خودمون اهمیت بدیم، به منافع ملی کشورمون بپردازیم. رسانه هایی که سیستم های امنیتی نمیدونم کشورهای دیگه دارن هزینه هاش رو میدند، رسانه هایی هستن که ایدئولوژی ها و تفکرات سیاسی و حکومتی رو دنبال میکنن و میخوان به اهداف سیاسی خودشون برسن. الان در مورد همین موضوع به قتل رسیدن کیانوش سنجری چند وقت دیگه که بچهای پادشاهی خواب بیان اون اسناد و مدارکی که نشون میده کیانوش سنجری به قتل رسیده رو منتشر بکنن، همین ایران اینترنشنال و اینها دوباره میشن صاحب عزا، شروع میکنن چیکار کردن، شروع میکنن نمیدونم اینجوری به قتل رسید، در حالی که الانی که باید پیگیر باشند، الانی که نباید بذارن جمهوری اسلامی قصر در بره با شامورتی بازیایی که حسین رونقی داره میکنه. حالا آقا یه موسیقی بندری گوش بکنیم، بعد دوباره برمی‌گردیم. صحبت در این بخش اول صحبت پایانی داری؟ صحبت پایانی داری بگو تا بعد بیام یه موسیقی بندری گوش کنیم، کم استراحت بکنیم برگردیم. بگو علیرضا. ضرور باشم. من فقط می‌خواستم بگم که من فکر می‌کنم این دوستانی که عرض کردم باید تکلیفشون رو با خودشون روشن بکنن و اگه واقعا برانداز هستن باید متوجه بشن که نمیشه بشینن و نگاه بکنن و وقتی خودشون سرباز شاه اعلام میکنن یادمون نره که شاه فرمودند قدرت من از قدرت شماست و ما نمیتونیم پشت شاه خالی بکنیم بگیم سربازش هستیم. اینو من میخواستم گفته باشم خدمتتون و نمیدونم دیگه اگه صحبتی هستش من مایکمو میوت میکنم. آره بریم، نمیخواد میوت کنی الان دیگه، میخوام موسیقی بندری بزنم، بریم یه موسیقی بندری گوش کنیم، یکم انرژی بگیریم. چی گفتم؟ انرژی بگیریم، برمیگردم خدمت. آقا یه آهنگ بندری دیگه گوش کنیم.
تایی آمو داره میره به بندر، شما لایکت بزن قشنگ من خوشگل، لایکتو بزن تو. تایی آمو داره میره بندر رو بیاد. حالا یه آمو رفت بندر، نکنه تو ولام کنی بری شیراز. افتخار عروس خانم گل یلا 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 ما میخوام دختر مالا، یلا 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 ما میخوام دختر مالا، دختر مالا جلونه هر سازش میرونه و یلا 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 دختر نده یلا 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 دختر نده جبا یلا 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 ما میخوام دختر مالا، یلا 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 ما میخوام دختر مالا، دختر مالا عروسه جونش میرونه یلا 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 دختر نده یلا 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 تولا بیا بالا و دست بندریته، بیا بالا و دست قشنگ بندریته. نیکو نوشته که دیر اومدم. نیکو عزیزم تو فقط برای آهنگا بندری میای؟ نه، آهنگ بندری تازه شروع کردم، دیر نیمدی عزیز دلم. خب برمیگردم به ادامه گفتگو با علیرضا. علیرضا خب نگاه کن در مورد این که چه کارهایی که انجام دادید تو اینا گفتید. الان که ترامپ اومده و ایران اینترنشنال داره ایران ستیزی میکنه، حسین رونقی داره شارلاتان بازی میکنه، فاندیا و باندیا و اینا هم دنبال منافع مالی و اقتصادی خودشون هستن، به نفع ملت ایران کاری انجام نمیدن. تویی که ملیگرا هستی، خواهان سیستم پادشاهی در ایران هستید، الان بیرون از ایران هم داری زندگی کنی، الان چه کاری میتونی انجام بدی به عنوان یک شهروند؟ چه ایده هایی داری؟ چه کارهایی میتونی انجام بدی؟ چه کارهایی به عنوان یک شهروند از دستت برمیاد؟ بگو عزیز من. فقط فوش ندی الان دیگه اکانت چی نیستی یا اکانت آقا فوش. چه فوشایی میدادی علیرضا؟ چه فوشایی فوش بد میدادی؟ آره فوش خیلی خوبه، بددهنی خوشگله اصلا. باری کرده بگو. نه معذرت نمیخوام بگم که فوش نباید داد، میخوام بگم نباید محدود، یعنی خودمو نمیخواستم محدود بکنم فقط به فوش دادن، چون هیچ راه دیگه ای نداشتم که خودمو این خشممو بتونم بیارم بیرون. نه فوش برای خالی کردن خشم خیلی خوبه، خیلی عالیه. بله. نه فوش من کلا فوشو کنم، خودم فوشو دوست دارم. آره سیرک انتخابات هستش دوست عزیز، حالا بعداً میفرستم واسط. نه آقا نفرست، بذار دیگه سیرک انتخابات تموم شد دیگه. اون سیرک انتخاباتشون تموم شد، بعد به حواسمون باشه که واسه دوره بعدشون دیگه اصلا وجود نداشته باشن که بخوان سیرکی رو چی بکنه. آقا چه کار میتونی بکنی؟ چه کاری از دستت برمیاد؟ بگو. ببینین من فکر میکنم چند تا کار هستش که حتما خیلی راحت هم میشه انجام داد. یکی اینکه ارتباط پیدا کردن با افرادی که در کابینه ترامپ دارن، کابینه پرزیدنت ترامپ دارن حضور پیدا میکنن. و دیگری به نظر من که کار خیلی مهمیه همینی که شما فرمودید که با میدیا، رسانه هایی که هستن الان با اومدن پرزیدنت ترامپ، مثلا نمونهش بگم MSNBC، من نمیدونم شما چقدر تو آمریکا آشنا هستین با رسانه هاش، چند تا پروگرام‌های خاص داره که اینا بسیار شدید حمله می‌کردن به پرزیدنت ترامپ. دیروز یکی از این گروه هایی که یکی از اینا که برنامه ساز هستن اومدن گفتن که آره بعد ما همینا که میگفتن ترامپ آدم نازی هستش و این حرفا، گفتن بله ما رفتیم با پرزیدنت ترامپ ملاقات کردیم که دوباره شروع بکنیم. منظورم اینه که اون دسته چپیایی که بودن، اون کسایی که همش داشتن مبارزه میکردن علیه انتخاب مردم آمریکا که پرزیدنت ترامپ بودش، اونا هم خودشون متوجه شدن چه اشتباه سنگینی کردن و نیاز دارن الان، و به خصوص میدیاهایی که اون کارا رو نکردن، حالا وسط بودن یا سمت راست بودن، اینا میخوان ببینن که این نراتیو جدیدی که داره میادش چیه و اینا خواهان شنیدن صدای ما هستن، افرادی مثل ما هستن. میدیا قسمت دومشه و قسمت سومش هم به نظر من خیلی مهمه که قبل از پایان بخش اول برنامه‌تون عرض کردم، اینه که ما باید فریاد بزنیم
رضا شاه دومو. ما باید معرفی بکنیم ایشونو به جامعه آمریکایی، به مردم آمریکا. من یه ساین بزرگی درست کرده بودم که اینو میگفتش و خیلی هم می اومدن، مثلا برنامه پرزیدنت ترامپ بود، کلاه ترامپ رو سرم بودش، من این ساین رو گرفتم، همون چپی‌ها می اومدن گفتن این کیه، چیه داستانش چیه، میخواستن بدونن. بنابراین خیلی مهمه به نظر من که این فعالیت رو ما داشته باشیم. این حداقلاست که میتونیم انجام بدیم. خب علیرضا دمت گرم، مرسی از اینکه خیلی خوب صحبت میکنه. خیلی خوشحالم از اینکه مخاطبینی چون شماها دارم، خیلی خوشحالم از اینکه هموطنانی چون شماها دارم که این گونه قدرت بیان خوبی دارید، آگاه، با اشراف کامل، با اعتماد به نفس خیلی خوب صحبت میکنید. الان علیرضا رهبر اپوزیسیون ما که شاهزاده رضا پهلوی است که هیچی تردید شکی در مورد این قضیه نداریم، الان چه نقدی به عنوان یک شهروند ایرانی که بیرون از ایران هستی، چه نقدی به فعالین سیاسی ملی‌گرا داری؟ به هر حال نگاه کن، ما تا زمانی یکدیگر رو نقد نکنیم نمیتونیم به فردای بهتر برسیم. این نقد هاست که سبب سازندگی میشه تا بتونیم کنار ولیعهد ایران باشیم، تا بتونیم هرچه سریعتر انقلاب ملیمون رو رقم بزنیم. این قربون صدقه رفتن و اینجور چیزا اینا تعارفه، بذار کنار. آقا چه نقدی داری؟ آیا تصور میکنی فعالین سیاسی ملی‌گرا درست دارن رفتار میکنن؟ حداقل در این 1-2 سال گذشته تونستند کارهای مفیدی انجام بدند؟ نه اصلا برنامه‌ای دارند؟ ندارن. چون همه میان هر چی میشه میگن آقا شاهزاده قرار نیست همه کارا رو انجام بده، که شاهزاده نمیدونم بانک قرض الحسنه نیست، شاهزاده نمیدونم یه کوزه نداره دست بکنه داخلش ایده در بیاره بده به تو بگی برو فلان کار رو انجام بده. یا در هر کاری که میخوای انجام بدی شاهزاده نباید ایستاده باشه کنار تو تا تو کردیت بگیری، خودت باید بری جلو انجام بدی و بتونی کمک بکنی. آقا بگو آقا چه نقدی داری؟ محمد جان، از دید من اینی که شما گفتین یعنی مشاهده کاملا درستی بودش. من فکر کنم علتی که مردم شاهزاده رو صدا میکنن به خاطر اینکه اعتماد دارن به شاهزاده، و علتی که بخش قسمت بعدی که اون قسمت دوم اون افرادی که تو اپوزیسیون هستن یه مقداری کم کاری میشه به خاطر اینکه مردم اعتماد ندارن، و این اعتماد فقط یک طرفه نیست، فقط از طرف مخاطب نیستش به کسانی که خودشونو توی لیدرشپ براندازی حالا میخوان ببینن یا حساب میکنن. من اینو خیلی ساده بگم، من فکر کنم یه رابطه دو طرف است. مردم با به خاطر تجربه گذشته این 40 و چند سالی که داشتن خیلی سخته براشون اعتماد بکنن. یکی از همین چیزا این بود که من با صورت خودم اومدم بیرون، خواستم ببینن که آقا من کیم و چیم، هر چیم برن دنبالم، هر جا فرار بکنم، هر جا بخوام زیرابی برم سریع پیدا میکنن. دوم این که باید یاد بگیریم یه چیزی که من بهش اشاره کردم خیلی سریع تو صحبتام، فرهنگ براندازی. و محمد جان، فرهنگ براندازی هم باز همونم دو طرف است. اون احزاب یا گروه هایی که خودشون اپوزیسیون میبینن، اپوزیسیون معرفی میکنن، باید فرهنگ براندازی رو داشته باشن. باید بدونن که اگه پرسشگری ازشون میشه فوش ندن فرار بکنن، بلاک بکنن. باید یاد بگیرن که مردم یه مقدار نگرانن از اینی که اینا دارن انجام میدن. و بعد یه مطلب دیگه هم، یه مقدارم متاسفانه، خیلی میبخشید اینجوری میگم، مردم عاشق دوست داشتن این هستن که دوستشون بدارن، دوست لایک بگیرن، ریت بگیرن. حالا توییتر رو عرض میکنم خدمتتون، در صورتی که من فکر کنم اگه کارشون رو درست انجام بدن، اون لایک و ریت و فالوور و همه اون چیزا با هم دیگه میادش. مهمترین قسمت اینه که آقا من بدونم این کاری که دارم میکنم چه فایده‌ای برای براندازی داره، چه فایده‌ای برای پادشاه داره، چه قدم مثبتی داره برداشته میشه در این مسیری که انقلاب باید بشه. این به نظر من خیلی مهمه که در درون هر کسی باید خودش اینو با خودش مشخص بکنه. زنده باد. نگاه کن، البته لایک و اینا گرفتن که یعنی که اصلا نفس سوشال مدیا بر این است که افراد واکنش دیگران رو داشته باشن، دنبال تایید هستن، نمیدونم فلان هستن، و خیلی وقتا فریب، اصلا سوشال مدیا فریب و اینجور چیز هاست. ولی خب دیگه جهان امروز جهان سوشال مدیاست و اصلا رسانه‌های کلاسیک، رسانه‌های ماهواره عملا دیگه رسانه‌های کلاسیک تعریف میشن. آقا صحبت پایانی، هر چی داری، 1 دقیقه 1 دقیقه و نیم، هر چی دلت میخواد بگو، فقط فوش ندی. نبید آقا، راحت باش، هر چی دوست داری بگو. تو دادی دستم، حالا همینجوری در مورد قضیتت میکنم، هر چی دوست داری 1 دقیقه و نیم 2 دقیقه بگو. میشنوم. درود بهتون. ببینید من فقط میخوام باز برگردم به ایران. مردم جونشون تو خطره. الان بچهای اکباتان چقدر بچه‌ها رو کشتن، اینا چقدر 98 کشته بودن که باز 20 که ببخشید همین آبان 98 2019
چی میگن، تاریخ ها رو اشتباه میگم. بعد 2 سال بعدش تو انقلاب مهسا این کارو کردن، تو خیزش مهسا. چقدر آدما که تو این سالها از دهه 60 کشته نشدن همینجوری. این قضیه تمومی نداره، یعنی سوا از این کاری که ما میکنیم یه اتفاقی باید بیفته و اون اتفاق رفتن جمهوری اسلامیه و اومدن حکومتی که بتونه شبیه ترین چیزی باشه به اون چیزی که از دست دادیم. حالا دیگه مردم انتخاب با خودشونه، چقدر میخوان فعالیت بکنن، چقدر نمیخوان فعالیت بکنن، میخوان بشینن نگاه بکنن، میخوان بگن حوصله‌شو ندارن، برشون بخوره، عصبانی بشن از هم دیگه، به قول شما برن دنبال لایک و ریت و این حرفا. دیگه اون دیگه با خود مردمه. من مسیر خودمو میدونم، من کار خودمو میکنم، امیدوارم بقیه دوستانم همین کارو بکنن. زنده باد. خیلی خوبه از اینکه آدم‌ها تکلیفشون با خودشون مشخص باشه، خیلی خوبه از اینکه آدم‌ها بدونن چه کار میخوان بکنن. حتی اگه مخالف نظر و دیدگاه من هم هستی، حالا هر تفکری که میخوای داشته باشی، خیلی خوبه از اینکه مشخص وایسی بگی آقا من تکلیفم اینه، من این هستم، من اینو میخوام و تلاشتم بکنی. من ملیگرای پادشاهی خواهم تلاش میکنم که بتونم ایده و فکر خودم رو پیش ببرم. من هم تلاش میکنم که بتونم چیزی که فکر میکنم درسته عمومیت پیدا بکنه. در فردای براندازی به هر حال مردم هستن که تصمیم میگیرن و مشخص میکنن که کت تن کیه. حالا اونایی که نمیدونم حقوقشون و نونشون و حقوق که نه نونشون در واقع نون و ارزنشون و مسیح علی نژاد و اینا تو این سالا دادن که اونا به هر حال تکلیفشون مشخصه. با علیرضا خداحافظی میکنم. بریم شروع کنیم یکم موسیقی گوش کردن و چند تا خبر کثافت و گند حقیقی واسهتون بگم، بعد آهنگ بندری واسهتون بذارم و هلریوس کنان ببینیم که چه کار میکنیم. امروز رو داشته باشیم. آقا لایکو بزن عزیز دل من. تو سرمایه گذار این رسانه هستی، تو کسی هستی که میتونی سبب بقای مجله تصویری سینما رکس بشی. در نتیجه عزیز من لایک کن، کامنت بذار. اگر بیرون از ایران هستی این پایین سوپر مثل نمیدونم روز مروت و فریدو و ما بقیه بچه‌ها که سوپر چت زدن، تو هم میتونی سوپر چت بزنی، یا اینکه میتونی کنار اون دکمه سابسکرایب بیای ممبرشیپ یا عضویت یا این چیزا رو بزنی. ماهیانه هزینه اندکی است که میتونی پرداخت کنی و سبب بقای مجله تصویری سینما رکس بشی. من بجز روزنامه نگاری شغل دیگری ندارم. با علیرضا خداحافظی میکنم. میریم برای آهنگی که داشته باشیم. آره بریم آقا. این هشتگ بچه‌های اکباتان هم لطفاً دریابید در سوشال مدیای خودتون، همینجا داخل کامنتات. حالا این 10-15 دقیقه که از برنامه باقی مونده این هشتگ رو بزنید که هشتگ بیاد بالا. روز مروت سوپر چت زد. متشکرم روز عزیز. میگم او علی رالیجانی بود که چند وقت پیش گفته بود که با حسن نصرالله یه شب بودیم خیلی خوش گذشت و اینجور چیزها. از خوشیش دیگه نگفت که چه خوشی بهش گذشته بود. حسن یکی علی رالیجانی بود گفته بود یکی از همین خانمایی که الان تو این دولت و اینا هست، اونم گفته بود یه شب با نصرالله بودیم خاطر انگیز شد واسمون و خاطره واسمون ساخت و با نمیدونم اینجور چیزای نصرالله بودن و اینا. هنوز پیگیر اونا ما. Joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't. رئیس کانون عالی انجمن‌های صنفی کارگران ایران یه انتقادی کرده که انتقادش خیلی دیره ولی خب انتقاد درستی است. تازه باید خوش خار مادرم میداده به اینا که نداده، فقط انتقاد کرده. حالا در ادامه انتقادش گفته اینا اومدن 900,000 تومان پول مسکن دارن به کارگران میدن که پول خرید یک ماه نون کارگر هم نیست. راست میگه جمهوری اسلامی تفت و خشتکت. 67 fastback, oh, it's just my style. We're headed down the road. Just enjoy the show, watch me as I go. Should look both ways before you cross me, baby, 'cause I don't break for boys. I'm moving on. الیور سوپر چت زد. متشکرم الیور جان. Got nothing left to say. Let's be on my way.
رسانه‌های ایران خبر دادند که رسانه‌های سانسور شده ایران در واقع خبر دادند که کارگری به نام اصغر موسوی که از کارگران تعدیل شده ذوب‌وانه اصفهان بوده خودسوزی کرده است. جمهوری اسلامی هر چقدر بگم توف تو خشتکت کمه، واقعا توف تو خشتکت جمهوری اسلامی. تو میثم مطیعی که بلند شده بود همین چند وقت پیش رفته بود تایلند، بعد بهش گفته بودن چرا رفتی تایلند؟ گفته بود که رفته بودم اونجا اسلام رو گسترش بدم و اولین جایی هم که رفته بود حوزه علمیه زنان تایلند بوده. آقا گفته که زنان طلا و جواهرشون رو بفروشن و مردها هم حقوقشون رو نگیرن بدن واسه لبنان. تو چی میدی؟ به جز نشیمنگاهت چه چیزی داری بدی؟ بدانید آگاه باشید این صدا همچنان رادیو آبادان است. نه وجدانن توی شرجی توی گرما، نه آبی نه خاکی. حالا اینا فرض رو بگیر که طلا و جواهرشون زنا دادن، مردم حقوقشون رو دادن. تو که نه تو ای دسته ای نه تو او دسته ای، چی میدی؟ توی شرجی توی گرما، نه آبی نه خاکی. دم دقیقه برق داره میره. همین چند روز پیش یه نونوا اومده بود خمیراش اینجوری زده بود به شیشه اداره برق، یکی از ادارات و اینا. اداره برق استان گیلان اعلام کرده که 11 دستگاه استخراج بیت کوین از یه اداره دولتی کشف کردن. بعد میگن چرا میگی جمهوری اسلامی توف تو خشتکت؟ واقعا ای که میگم جمهوری اسلامی توف تو خشتکت سوال داره. ببین مملکت به کجا کشوندن. عراقچی که الان وزیر امور خارجه در کابینه پوزیده است گفته اگر شورای حکام قطعنامه‌ای صادر کند با آنها پاسخ خواهیم داد. نگاه کن عراقچی، اونا قطعنامه صادر میکنن، بعد شما چگونه، چطور و با کجا پاسخ خواهی داد؟ اینم روشنگری کن مردم بدانند و آگاه باشند. دختران زیبا و پسران خوشتیپ آبادین شهرستانی، برنامه تموم نشده، تازه میخوام براتون برای افتر پارتی میخوایم بریم موسیقی بندری میخوام واسهتون بزنم. آقا موسیقی خوب گوش کنید، مطالعه و ورزش کنید، سمت سیگاری، تمتیزک، دوا، ترامادول و مابقی مزخرفات نرید، یعنی معتاد نباشید و معتاد نکشید. عزیزم حشوش و چیلی من خودش معتاده، چرا میکشی؟ نکش عزیزم، خوب نیست. خود و شهر خود رانگونه که هست بشناسید و با آنچه که دارید بسنده نکنید. چرا که شما در آن شبه جزیره و آن کشور هیچ سرمایه‌ای به غیر از فقر و نداری و بدبختی ندارید. محمد تنگستانی، جنگ زده دل تک تک شما. خوشحالم که نویسنده، شاعر و روزنامه نویسی آبادانی و البته شهرستانی هستم. خیلی خوشحالم از اینکه میتونم برای شما، حتی آنهایی که درگیر بیماری اعتیاد هستند، خبررسانی و برنامه سازی کنم. تا برنامه آینده جنگ زده دل تک تک شما. بعد ما آبادان، کواترا، خونه ننمینا خلاص، ولی برنامه تموم نشده. الان میخوایم بریم افتر پارتی برنامه. آهنگ بندری براتون بذارم، بریم آهنگ بندری.
این دستای بندری تو آوردی بالا یا نه؟ میگم نکنه ولام کنی بری شیراز. یکم بیام سراغ کامنت های شما ببینم چه خبره اینجا. بابک گفته درود بر شاهزاده و درود بر برنامه خوب شما، درود بر خاندان مطهرت بابک. این صدا رادیو آبادان است. خامنه‌ای بازش کرده، گفته که اینو یادم رفته بود بگم، گفته و حوزه‌های علمیه بعد در مورد رمز ارزها هم اظهار نظر بکنن. آقا حوزه علمیه در مورد نشیمنگاه، در مورد شرمگاه، در مورد هر چی گاه صحبت میکنه، در مورد اینم حرف بزنه دیگه. ملت ایران، روز و روزگارتون خوش.